بسم الله الرحمن الرحیم. خب میام درس ما و شما د ورد است. د ورد کس ما و شما د اینسرت تیب هستیم. د اینسرت تیب کس ما و شما د ایلستریشن پراپرتیز هستیم. ایلستریشن کماندز ما و شما میخوانیم. د ایلستریشن کس ما و شما پیکچر خواندیم. امروز میام بخیر براتان شیپس و سمارت آرت براتان میخوانیم. کوشش میکنیم که یک ویدیو براتان جور کنیم، ولی اگر نشد زیاد کلام ویدیو جور نمیکنیم، باز یک دفعه ویدیو شیپ جور میکنیم، دیگه دفعه باز براتان سمارت آرت جور میکنیم. اینالی این رو به این خاطر یک جا کردیم که شیپس و سمارت آرت که هست یک موضوع است، یک رقم است. صرف ما شما میتونیم که یک دیاگرام جور کنیم، یک معلومات جور کنیم درباره یک دفتر، درباره یک مثال کامپیوتر سیستم معلومات ما شما جور میکنیم، یا درباره یک خانه از طریق شیپس میتونیم. ولی شیپس که از نرمال ما شما میتونیم جور کنیم. ولی اگر میخوای که سمارت یک خوب کار کنیم، باز از طریق سمارت آرت ما شما میتونیم خوب دیزاین جور کنیم برایشان. خب ما اول میام براتون شیپس براتون جور میکنیم. ما اینجا صفحه نو براتون میگیم یکی از ما د سمارت آرت جور کردیم اینمی شیپ و اینمی شیپس که ایرا ما د چی جور کنیم؟ د شیپس جور کنیم ساده. چه قسم میتونیم که اینمی رقم سیستم ما جور کنیم. اینجا ما یک صفحه نو میگیریم. صفحه نو که گرفتیم دیگه میام د شیپس میام. سر شیپس که ما کلیک کنیم دیگه نوشته است recently used shapes ما شما داریم، یعنی امی نزدیکی ما شما استفاده کردیم. لاینز ما شما داریم، رکتانگل داریم ما شما، بیسیک شیپس ما شما داریم، بلک ایروز داریم، equations شیپس داریم، فلو چارت داریم، stars and banners ما شما داریم، کال اوت داریم. مکمل انمی شیپ ما شما دیگه داریم. خب دیگه کس ما جمع سر انمی رکتانگل شیپس کسی را کلیک میکنیم، دیگه کسی را درا میکنیم. دیگه این شیپ که ما درا کردیم همراه اینمی شیپ کس فارمت تیب یا مینیو چی میشه؟ فعال میشه. مثل که ما در پیکچر براتون گفتیم. خب بیرون انمی شیپ که ما کلیک کنیم غیر فعال میشه، وقتی سر انمی شیپ ما کلیک کنیم فعال میشه. انمی تیب فارمت تیب یا مینیو کس مربوط به انمی شیپ، انمی آپشن کس مکمل مربوط به انمی شیپس میشه. دیگه کس ما اینسرت شیپس داریم، شیپ استایل داریم، ورد آرت استایل، تکست داریم، ارنج داریم و سایز پراپرتیز دیگه داریم. اول کسی جمع شما د اینسرت شیپس کسی جمع شما ای کسی شیپا کسی مربوط به انمی شیپ از طریق ما شما میتونیم مثلا یک شیپ اینجا اینسرت کنیم و دیگه درا کنیم به انمی شکل. خب بعد از کسی جمع شما ایدیت شیپ داریم. د ایدیت شیپ کس میتونید تغییرات بریم. مثال انمی شیپ کس یعنی میشه، مثال انمی شیپ ما انتخاب کردیم اینجا کس انمی شیپ کس میخوایم به شکل دیگه چنج کنیم، تغییر بدیم. ایدیت شیپ هم چنج شیپ تغییر میتیم به کدام شکل میخوایم، به انمی شکل میخوایم، انمی شکل میخوایم تغییر میته با کدام شکل میخوایم. اینجا شیپ کس مثال انمی شیپ کس یعنی براتون به هر شکل شما خواسته باشه میتونید تغییر بدید. یعنی مثال سر انمی شیپ ما کلیک میکنیم، ما شما یک آپشن دیگه داریم به نام ایدیت پوینتس. ما شما ایدیت پوینتس ما کلیک میکنیم، سر د ایجی کس سر انمی خانه کلیک میکنید، دیگه کس مثال به هر شکل که شما خواسته باشه میتونید جور کنید. درست؟ این میتونید تغییرات در شیپ شما بیارید. درست؟ بعد از کس دیگه ما شما داریم درا تکست باکس داریم. درا تکست باکس که است مثال ما دیگه میام د انمی درا تکست باکس است میتونیم نوشته داشته باشیم. مثال ما دیگه میام نوشته میکنیم که اسمی کامپیوتر اینستراکتور ما داریم دیگه. درست؟ این را که ما نوشته کردیم اینال شما سعی کنید ما نوشته کردیم، ولی ما سر انمی شیپ کلیک میکنیم دیگه ما میتونیم نوشته کنیم اسمی کامپیوتر اینستراکتور ما نوشته میکنیم. درسته؟ فرق بین اینا چی شد؟ خب تکست باکس که است مثال ما که در تکست باکس هر چیز نوشته کنیم میتونیم در هر جای جای با جای کنیم. مثلا نمی نوشته که است در اینجا داخل شیپ ما نوشته کردیم ولی نمیتونیم از یک جای به دیگه جای انتقال بدیم. ولی نمی تکست باکس که است باز ما میتونیم از یک جای به دیگه جای انتقال بدیم. مثلا ما در اینجا میخوایم در بالا میخوایم در طرف چپ میخوایم طرف راست میخوایم، هر جای که ما شما نوشته خواسته باشه میتونیم جای جای کنیم. ولی اینجا سوالی پیدا میشه که مثال این سپید جای کسی را چه قسم میتونیم رو وصول کنیم. سر نمی تکست باکس کلیک وجبن در شیپ به معنی شکل، فیل به معنی خود داخل رنگ چی باشه نباشه. خب شیپ فیل میام اینجا کلیک نو فیل انتخاب میکنیم. اوتلاین یا چوکارت نمیخوای ایرا نو اوتلاین میکنیم، یعنی که در هر جای شما خواسته باشه میتونید جا با جا کنید. این طرف میخواید این طرف میخواید، هر جایی که شما خواسته باشه میتونید جا با جا کنید. این بود چی تکست باکس که ما براتون گفتیم. خب بعد از کسی ما سر انمی شیپ کس کلیک میکنیم، انمی شیپ که ما کلیک کردیم اینجا کس استایل انمی شیپ ها کس چه قسم میخوایم. مثلا انمی استایل میخوای، انمی استایل میخوای، هر استایل که شما خواسته باشی میتونید شما مستقل برشان تطبیق کنی، اپلای کنی. بعد از اینجا شیپ فیل خود امی شیپ فیل کس رنگ از چه قسم میخوای، چه کس ما رنگایش میتونیم چنج کنیم.
سالید. ایرا سالید کلر میگه. سالید کلر به معنی است که یک رنگ میتونیم بدیم برشان. نو فیل بیخی نمیتی رنگ، نو فیل انتخاب کو. مور کلر اگر دیگه رنگا پیدا نکردی باز میخوای دیگه رنگا میخوای اپلای کنی، دیگه میتونی رنگای دیگه اپلای کنی دیگه. بعد از اینکه از ما شما پیکچر داریم، میخواید داخل یعنی شیپ که پیکچر تصویر بیاری دیگه ورک اپلاین کو. ورک اپلاین که دیگه به مثال هر تصویر که شما خواسته باشید، مثلا یعنی تصویر اینسرت کنید دیگه میتونید شما این تصویر اینسرت کنید و بیاری دیگه. بعد از اینکه از ما گریدینت که اسمش شما لایت وریشن داریم و دارک وریشن، روشن‌تر داریم و دارک تر داریم. مثال هر رنگ شما گریدینت به معنی از است که یک سولید ما شما داریم، سولید یک رقم رنگ میته، ایرا سولید میگه یک رنگ میته. و اگه میخوای که از یک رنگ اضافه تر بدی، دو رنگ و سه رنگ بدی، باز ایرا گریدینت ما شما میگیم. مثال اینمی کلر ما برشان انتخاب میکنیم. و دیگه کس ما شما د گریدینت کس ما شما مور گریدینت پراپرتیز ما شما دیگه داریم. نه گریدینت اینجا انتخاب کنیم و دیگه کس پرزنت میتونیم بتیم برشان اتومات رنگ است. لینیر میتی، ریدیال میتی، نه اما سایز و اندازه تایپ از کس چه رقم میتی، رکتانگولر میتی، پات میتی، این رقم میتی. باز اینجا کس یعنی شیپ کس گریدینت استراپ کس سر از کلیک کنی بیان رنگ برشان بده، یعنی رنگ بده. و بعد از کس سر یعنی شیپ کلیک کنی بیان یعنی رنگ کس اینا میره کم بده، یعنی میره سر از کلیک کنی بیان یعنی میره کم سه رنگ داده. خب یعنی میره لینیر پات و چه میره. خب پوزیشن از کس میتونی را اضافه کنی، نه اینجا کلیک و دیلیت میکنی، پس میتونی دیلیت. پوزیشن از یکی از طریق میتونید چنین تغییر بدید، از طریق میتونید چنین تغییر بدید. ترانسپرنسی از یکی از مثال چند اندازه معلوم شود. ها امیرن برایتنس روشن تر میخواهید، دارک میخواهید، هر کم که شما خواسته باشه میتونید اینمی اپشن سرش اپلای کنید. بعد از اینکه از ما شما تکسچر داریم، تکسچر که از ما شما در سرتیفیکیت زیاد استفاده میکنیم. و بعد از اینکه از او شیپ اوتلاین ما شما داریم، چارچوب کارت خود اینمی شیپ که چه رقم میخواهید بارش رنگ سرخ میتیم. و اگر نمیتونی نوتلاین میکنی، مور کلر دیگه میتونی رنگای دیگه برشان انتخاب کنیم. و بعد از اینکه دیگه ما شما ویت که دیگه ما شما داریم، ما اینجا هم 6 pt یعنی پوینت انتخاب میکنیم. و بعد از اینکه دیگه ما شما دیشز داریم، در بینش فاصله میته، دیشز ما شما دیگه داریم بینش فاصله میته دیگه. و شیپ افکتس ما شما دیگه پرزنت که مثال چه رقم پرزنت برشان انتخاب میکنیم، ما این رقم رنگ برشان داریم. پس میخوای واسه کنی یعنی پرزنت نو پرزنت انتخاب. اینجا دیگه استایل هم شیدو میخوای اوتر بیرون سایه میتونه، بیرون سایه میتونه میشه، اینر داخل این میشه که سایه میتونه، فرست پیکچر که این رقم سایه میتونه، ریفلکشن که این کاس میتونه رقم این کاس میتونه، گلو که سایه میتونه، دبل سایه میتونه، سافت ایج که این رقم اکسترا میتونه. این در پیکچر ما شما خواندیم. بعد از کسی که ما شما داریم میخوای سر اینمی نوشته که یک استایل سرش اپلای کنید، هر استایل شما خواسته باشه میتونید سرش اپلای کنید، هر استایل کی خواسته باشه شما. این استایل ما اینمی استایل چی میکنیم سرش اپلای میکنیم استایل. بعد از یک کامیرا کلانش میکنیم، یعنی می نوشته که معلوم شو. خب بعد از کسی که ما شما داریم دو نوع رنگ داریم، یک تکست فیل داریم و یک چی داریم تکست اوتلاین داریم. تکست فیل که با داخل نوشته رنگ میته و تکست اوتلاین که با بوردرش رنگ میته. خب ما جمعیم با داخل نوشته که یعنی میره کم رنگ میته داخل نوشته و بوردرش جمعیم سرخ رنگ میته، من نگو سرخ رنگ داره. اگر میخوای با تکست که مثال چه قسم چی میته کما میتونی دیزاین برشان 3D افکتس میتونی برشان انتخاب کنی. ترانسفورم میتونی بالا این رقم و پایینش این رقم میتونی شما سرجان کار کنید. بعد از کسی ما شما تکست دایرکشن ما شما داریم میشه، یعنی میرکم دایرکشن میتی زاویه میرکم میتی، هر رقم که شما خواسته باشید میتونید سرش اپلای کنید. الاینمنت ما شما در بالایش میخوای نوشتن، مابینش میخوای، در شیپش یا در باتم پوینتش میخوای، در جایی که شما خواسته باشید. کریت لینک ما شما داریم، کریت لینک در چه وقت استفاده میکنیم؟ مثال ما دیگه میام اینمی شیپ کسی را دیلیت میکنیم و دیگه میام در اینسرت که ما دیگه میام تکست باکس میگیریم، از طریق میتونیم تکست باکس بگیریم و از طریق چی میتونیم تکست باکس بگیریم. خب ما دیگه میام اینمی تکست باکس کسی را میگیریم، ایرا درا میکنیم دیگه، این تکست باکس که درا کردیم دیگه. و بعد از او اینجا میام یک تکست باکس دیگه اینجا میام درا میکنیم، درا تکست باکس دیگه میام یک تکست باکس دیگه اینجا درا میکنیم. خب ما دیگه میام نوشته میکنیم دیگه، کس ما نوشته میکنیم یعنی ما نوشته داریم. وقتی که نوشته ختم شود یعنی می تکست باکس باز معلوم نمیشه، نوشته میشه ولی معلوم نمیشه، ولی ما میخوایم که معلوم شه. باز ما چی میکنیم؟ سر یعنی تکست باکس کس اینجا کلیک کو، اینجا کلیک دیگه به کرییت لینک دیگه که اومد اینش اینجا سیکو شکل از یک کس این رقم است. وقتی که سر یعنی شما بیام شکلش تغییر میخوره، دیگه کلیک دیگه انالوجی بیام نوشته کو هر چیزی که نوشته میکنیم. هر چیز وقتی که شو مکمل شد تکست باکس باز پایین میاد نوشته میشه، مثلا ایرا تکست لینک میگه. خب بعد از کسی ما شما آپشن چی داریم؟
پوزیشن داریم. پوزیشن که اسم شما در تصویر مکمل یا آپشن ها خواندیم در صفحه کدام ویسایش میخواه. خب اینجا که اسم مثال ما پوزیشن از یکی از کجا میخوایم در صفحه کجا میخواد اجا که شما خواسته باشه و ریپ تکست ما شما داریم. مثلا ما اینجا چی داریم؟ نوشته داریم. خب ما اینمی نوشته دیجا داریم. خب این حالا اینمی چی که از این را انتخاب کن، یکی از این را نزدیک کنیم. مثال اینمی چی که از پارمیت از یکی از اینجا بین سکویر میخوای، تایت میخوای، نزدیک میخوای، بیهایند میخوای، کنترل میخوای، هر جایی که شما خواسته باشی. بعد از اون یک شیپ دیگه اینجا میام درا میکنیم، یعنی که درا کردیم با یک شیپ دیگه اینجا میام درا میکنیم، یعنی دیگه رنگ از این تغییر میتیم. خب این حالا که از ما سه شیپ داریم. یه را چی میکنیم؟ بیکورد پشت سر میبره یک دم، فارورد پس پیش روی میاریم، سند بیک و سند این فرانت با یک دم پشت سر میبره یا پیش روی میاری. خب سلکشن پین که است برای انمی آپشن ها که است به ما شما معلومات میتونیم. سلکتینگ 22 که از کجاست، 19 تکست باکس 19 کجاست، اینجا به ما شما نشان میده. پنهان میکنیم، میتونید پنهان کنین، میتونید هاید مکمل پنهان میکنید، شو مکمل به ما شما نشان میده. و بعد از اون که است اینجا ما شما الاین داریم. الاین که است از طرف لفت که است مکمل الاین میکنه، از طرف سنتر که است الاین میکنه. ارسیشن انتخاب کو، شیفت ارسیشن انتخاب کو. باز اینجا بین الاین لفت که از طرف چپ که است یکسان جور میکنه، سنتر که است یکسان جور میکنه، رایت از طرف راست که است یکسان جور میکنه. هر طرف شما خواسته باشید میتونید یکسان شما جو که یاد پیکچر خواندیم ما شما مکمل گروپ میکنی، روتیت میکنی، چرخش میده. خب سایش کلان میکنی، از درک میتونی کلان کنی به اندازه که شما خواسته باشید. دوست اینجا میام یک دیاگرام براتون جور میکنیم ده انمی شیپ که است. خب اینجا بیان انمی رکتانگل که است، اول که است، را درا کنید. اینجا این قسم را که درا کنید یه را دیجا بیار. خب یه را که دیجا ورده اینا اینجا بیان یک رکتانگل دیجا بگی و یه را کپی کو، کنترل بگی، کنترل یه را دیجا کپی کو و یکی را دیجا کپی کو و یکی را دیجا کپی کو. اینا اینجا بیان اینجا نوشته کو کامپیوتر اینفورمیشن اینا نوشته کو دیجا. یه را یک کمی کلان کنم، کنترل بی کو. بعد از که از دیجا بیان نوشته کو اینجا سیستمی هاردویر است، هاردویر اینجا نوشته کو. یه را کنترل ای یه را انتخاب کنم، کنترل ای را کنترل بی بگید، یه را کلان کو. و بعد از بیان نوشته کو سافتویر اینجا نوشته کو کنترل ای کنترل بی بگید، یه را کلان کو، یه را کنترل بی کو. و اینجا بیان نوشته کو چرا نوشته میکنی؟ C8 نوشته میکنی، C8 را کلان کو دیجا، یه را کنترل بی کو. و دیجا بیان یه را D8 نوشته کو، D8 کنترل ای کنترل بی بگید، یه را کنترل بی کو. این شما میتونید بعد از بیان انمی شیپ که است را دیجا بیا درا کو دیجا قسمت. و بعد از اینا چی کو دیجا بیان یه را کمی اوتلاین شکل کو این قسمت و یه را رنگ از که است این قسم جور کو. یه را کنترل دی کو و یه را دیجا بیار خو و یه را دیجا بیار خو این قسمت. بعد از که است یه را کنترل دی کو، یه را دیجا بیار و یه را دیجا بیار خو. و بعد از یه را کنترل دی کو، یه را دیجا بیار این قسمت و یه را دیجا بیار. این قسم شما میتونید یک چارت چی کنید؟ جور کنید، دیاگرام جور کنید. خب سوری چارت نه دیاگرام. زیاد شما میتونید استفاده کنید، زیاد آپشن از د شیپس که زیاد چیزا میتونید شما کنید. باز ما زیاد چیزا براتون جور میکنیم. و من علی توفیق.